شعر در امواج سند، اثر جاودانه زنده‌یاد دکتر مهدی حمیدی شیرازی، تقدیم به همه هموطنان و عزیزم، همه ایران دوستان عزیز. به مغرب سینمالان قرص خورشید نهان میگشت پشت کوه ساران، فرو میریخت گردی زعفران رنگ به روی نیزه ها و نیزه داران. زهر سو بر سواری قلت میخورد، تن سنگین اسبی تیر خورده به زیر باره مینالید از درد، سوار سخت دار نیم مرده. ز سم اسب میچرخید بر خاک، به سان گوی خون آلود سرها، ز برق تیغ می افتاد در دشت، پیاپی دستها دور از سپرها. میان ابرهای تیره چون میغ، زبانهای سنانها برق میزد، لب شمشیرهای زندگی سوز سران را بوسه ها بر فرق میزد. نهان میگشت روی روشن روز به زیر دامن شب در سیاهی، در آن تاریک شب میگشت پنهان فروغ خرگه خوارزم شاهی. دل خوارزم شه یک لمحه لرزید که دیدان آفتاب بخت خفته، ز دست ترک تازی های ایام به آبسکون شهی بی تخت خفته. به خوناب شفق در دامن شام، به خونآلود ایران کهن دید، در آن دریای خون در قرص خورشید غروب آفتاب خویشتن دید. به پشت پرده شب دید پنهان زنی چون آفتاب عالم افروز، اسیر دست قولان گشته فردا چو مهرآید برون از پرده روز. به چشمش ماده آهویی گذر کرد، اسیر و خسته و افتان و خیزان، پریشان حال آهو بچه ای چند سوی مادر دوان و از وی گریزان. چه اندیشید آن دم کس ندانست، که مژگانش به خون دیده تر شد، چه آتش در سپاه دشمن افتاد، ز آتش هم کمی سوزنده تر شد. زبان نیزش در یاد خوارزم، زبان آتشی در دشمن انداخت، خم تیغش به یاد ابرو دوست به هر جنبش سری بر دامن انداخت. چو لختی در سپاه دشمنان ریخت، از آن شمشیر سوزان آتش تیز، خروش از لشکر انبوه برخاست که از این آتش سوزنده پرهیز. در آن باران تیغ و برق پولاد میان شام رستاخیز میگشت، در آن دریای خون در دشت تاریک به دنبال سر چنگیز میگشت. بدان شمشیر تیز عافیت سوز در آن انبوه کار مرگ می کرد، ولی چندان که برگ از شاخه می ریخت دو چندان می شه گفت و برگ می کرد.
سرانجام آن دو بازوی هنرمند ز کشتن خسته شد و از کار واماند. چو آگه شد که دشمن خیمش جست، پشیمان شد که لختی ناروا ماند. عنان باد پای خسته پیچید، چو برق و باد زی خرگاه آمد. دوید از خیمه خورشیدی به صحرا، چو گفتندش سواران شاه آمد. میان موج میرخسید بر آب، میان موج میرخسید بر آب. به رقص مرگ اخترهای انبوه، به رود سند میغلطید بر هم. ز امواج گران کوه از پی کوه، خروشان ژرف بی پهنا و کفالود. دل شب می درید و پیش می رفت، و از این صد روان بر دیده شاه، زهر موجی هزاران نیش می رفت. نهاده دست بر گیسوی آن سرو، بر آن دریای غم نظاره می کرد. بدو می گفت اگر زنجیر بودی، تو را شمشیرم امشب پاره می کرد. گرت سنگین دلی ای نرم دل آب، رسید آنجا که بر من راه بندی. بترس آخر ز نفرین های ایام، که ره بر این زن چون ماه بندی. ز مژگانش فرو می ریخت اشکی، ز مژگانش فرو می ریخت اشکی. بنای زندگی بر آب می دید، در آن امواج گون سیما به لرزان. خیال تازه‌ای در خواب می دید. اگر امشب زنان و کودکان را ز بیم نام بد در آب ریزم، چو فردا جنگ بر کامم نگردید، توانم که از ره دریا گریزم. به یاری خواهم از آن سوی دریا، سوارانی زره پوش و کمانگیر. دمار از جان این غولان کشم سخت، بسوزم خانمان هاشان به شمشیر. شبی آمد که می باید فدا کرد، به راه مملکت فرزند و زن را. به پیش دشمنان استاد و جنگید، رهاند از بند اهریمن وطن را. در این اندیشه ها می سوخت چون شمع، که گردآلود پیدا شد سواری. به پیش پادشاه افتاد بر خاک، شهنشه گفت آمد، گفت آری. پس آنگه کودکان را یک به یک خواست، نگاهی خشم آگین در هوا کرد. به آب دیده اول دادشان غسل، سپس در دامن دریا رها کرد. بگیر ای موج سنگین کفالود، زهم وا کن دهان خشم وا کن. بخور ای اژدهای زندگی خوار، دوا کن درد بی درمان دوا کن. زنان چون کودکان در آب دیدند، چو موی خیشتن در تاب رفتند. وزان درد گران بی گفته شاه، چو ماهی در دهان آب رفتند.
شهنشه لمحه بر آبها دید شکنج گیسوان تاب داده. چه کرد از آن سپس تاریخ داند، به دنبال گل بر آب داده. شبی را تا شبی با لشکری خورد، ز تنها سر ز سرها خود افکند. چو لشکر گرد بر گردش گرفتند، چو کشتی بادپا در رود افکند. چو بگذشت از پس آن جنگ دشوار، وزان دریای بی پایاب آسان، به فرزندان و یاران گفت چنگیز، که گر فرزند باید، باید انسان. بلی بلی آنان که از این پیش بودند، چنین بستند راه ترک و تازی. از آن این داستان گفتم که امروز، بدانی قدر و بر هیچش نبازی. به پاس هر وجب خاکی از این ملک، چه بسیار است آن سرها که رفته. به مستی بر سر هر قطعه زین خاک، خدا داند چه افسرها که رفته. پاینده ایران، جاوید و زنده نام ایران. درود بر شما.